बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम ईरानी सेंटर लाहौर में मौजूद हैं, जिसे खाना फ़रंग भी कहा जाता है। आज यहाँ पर इनकलाब इस्लामी ईरान की 42वीं सालगिरह के हवाले से फिल्म फेस्टिवल का इनेकाद हो रहा है। आज यहाँ पर सैयद नूर साहब, जो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के मारूफ राइटर हैं, डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर हैं, वो भी मौजूद थे। उन्होंने एक बहुत बड़ी ऑफर की पाकिस्तान की तरफ से ईरानी गवर्नमेंट को कि अगर आप हमारे साथ फिल्म इंडस्ट्री में जॉइन हैंड्स करें तो मैं आपके साथ काम करने को तैयार। बल्कि उन्होंने यहाँ तक भी ऑफर दी गवर्नमेंट ऑफ ईरान को कि इतनी बड़ी फिल्म जो आज आपने यहाँ इस हाल में दिखाई, नेक्स्ट टाइम जब भी आपका फिल्म फेस्टिवल हो तो उसके लिए मैं हाजिर हूँ, ये अरेंजमेंट्स मैं करने के लिए तैयार हूँ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इनकलाब इस्लामी ईरान का पैगाम पहुँचे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। که شهری در میان شهرها و نامی در میان نه کربلا رنگ است و هیچ کس را جز یاران امام حسین علیه السلام راهی به سوی حقیقت نیست. پیشرفت‌های ملت ایران به خاطر ایستادگی است. اگر یک ملتی ایستادگی کند برای خدا و در راه خدا، خدا به او کمک خواهد کرد. این وعده الهی است و وعده الهی تخلف ناپذیر است.
انقلاب فکر است، اندیشه است، راه است. اگر مورد پسند و قبول یک ملتی قرار بگیره، به خودی و خود اون ملت اون رو میپذیره. مقاومت به تدریج از مرزهای جمهوری اسلامی فراتر رفت. نه اینکه ما بخواهیم این عنوان مقاومت را یا فکر مقاومت رو ما بخواهیم صادر کنیم. مقاومت خودش مورد قبول ملت ها قرار گرفت. امروز در منطقه ما، منطقه غرب آسیا، کلمه مشترک ملت ها مقاومته. مقاومت رو همه قبول دارن. البته بعضی جرأت میکنن وارد میدان مقاومت بشن، بعضی جرأت نمیکنن. جبهه مقاومت امروز یک جبهه قوی است. ما در این 37 سالی که از اول انقلاب گذشته است خوب پیش رفتیم. واقعا اگر کسی با چشم انصاف نگاه کند، ایران وابسته، عقب افتاده، گمنام، ذلیل زیر دست و پای آمریکا و انگلیس، امروز جوری شده است که آمریکا و انگلیس و بقیه میان صف میبندن برای اینکه امکانات موجود جمهوری اسلامی در منطقه را بلکه بتوانند به نحوی مصادره کنند و نمیتوانند. یعنی اینجور گسترش پیدا کرده است عزت اسلامی و عزت نظام اسلامی و ایران اسلامی، که اونایی که با چشم تحقیر نگاه میکردن به ملت ها و از جمله به ملت ایران مثل دوران طاغوت، امروز مجبورن مثل یک هماورد قدرتمند با او مواجه بشن. پیشرفت عمومی ملت است. در علم پیشرفت کردیم، در سیاست پیشرفت کردیم، در مسائل گوناگون مورد نظر اسلام پیشرفت کردیم.